سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که خوب باشید. تو این ویدیو قصد داریم در مورد درس پنجم از کتاب شیوه سنتورنوازی استاد پشنگ کامکار به اسم پپو سلیمانی توضیحاتی رو بدیم و نوازندگیش رو با هم دیگه یاد بگیریم. این قطعه اولین قطعه‌ای هست که یک آهنگ معروف و شنیده شده است. پس برای هنرجوهایی که تازه شروع کردن نوازندگی سنتور میتونه خیلی جذاب باشه. قبل از هر چیز ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. بریم که یه ویدیو خوب داشته باشیم. این قطعه خیلی ساده ای هست. تمام نوت هایی که تو این قطعه داریم روی سیم های سفید سنتور اجرا میشن و فقط یه نوت هست که روی سیم های پشت خرک از سیم های زرد تو این قطعه استفاده نشده. یک سری علامت های جدید داریم که علامت ها رو امروز یاد میگیریم با هم دیگه. یه علامت داریم شبیه درصد هست، یعنی یک خط مورب که دو تا نقطه بالا و پایینش هست. این علامت تکراره. ما این علامت رو در موسیقی ایرانی به دو شکل میبینیم. اگر که این علامت داخل یک میزان خالی قرار گرفته باشه، نشونه اینه که یک میزان قبل از این علامت باید دوباره تکرار بشه. یعنی میزان قبل از این علامت باید دوباره اجرا بشه. و اگر این علامت بین دو تا میزان قرار گرفته باشه، مثل چیزی که توی این قطعه داریم، توی خط اول بعد از میزان دوم و آخر خط دوم دوباره این علامت اومده که بین دو میزان خالی قرار گرفته. یعنی در واقع این علامت رو که داریم یک خط روش قرار گرفته. این نشونه تکرار دو میزان قبله. پس دو تا میزان قبل از این علامت باید دو مرتبه اجرا بشه. یکی این علامت تکرار هست. یکی علامتی که آخر قطعه داریم، در آخر خط سوم یه دولا خط داریم، یعنی یه خط کلفت، یه خط نازک که دو تا نقطه جلوشه. به این علامت میگیم دولا خط تکرار. علامت دولا خط تکرار مثل پرانتز هست. پرانتز یه جا باز میشه، یه جا بسته میشه. این علامت هم دقیقاً یه جا باز میشه، یه جا بسته میشه. اما تو این قطعه اگر ما برگردیم عقب میبینیم از هیچ جای این علامت باز نشده. پس اگر از جایی باز نشده باشه ما باید از اول قطعه رو تکرار کنیم. پس ما قطعه رو که تا آخر اجرا کردیم یک بار دیگه باید از اول تا آخر این قطعه رو اجرا بکنیم. ولی تو درس‌های بعد میبینیم نمونه هایی که از جایی باز شده و جایی که بسته شده باید برگردیم از اونجا تکرار کنیم. خب پس دو مدل مختلف تکرار رو یاد گرفتیم. یکی تکرار یک میزان یا دو میزان که تعداد میزان ها مشخصه و یکی هم دولا خط تکرار که دیگه مهم نیست چند میزان تکرار میشه. حالا ممکنه از اول باشه مثل چیزی که تو این قطعه داریم، ممکنه 5 میزان، 10 میزان، هر تعداد میزانی که باشه به همون تعداد تکرار رو باید رعایت بکنیم. نوت هایی که تو این قطعه داریم همشون گفتم روی سیمای سفیدن. فقط نکته‌ای که هست توی خط دوم میزان سوم نوتی که روی خط آخر قرار گرفته نوت فا هست که این نوت فا توی سنتور ما دو تا جا داره. این نوت فایی که روی خط آخر نوشته شده هم میتونه خرک نهم سیم‌های سفید باشه، یعنی اینجا، هم میتونه خرک دوم پشت خرک باشه، یعنی اینجا. این دو تا نوت از نظر صدایی دقیقاً یک صدا میدن. حالا از کجا بفهمیم که این نوتی که روی خط پنجم هست رو باید بالا اجرا کنیم، یعنی خرک نهم، یا پایین خرک دوم؟ قاعده‌ای که داریم اینه که همیشه نوت فا روی خرک دوم اجرا میشه. این رو توی درس چهارم هم داشتیم. اگر که اون ویدیو رو ندیدید حتما بهش مراجعه بکنید. همیشه نوت فا روی خرک دوم اجرا میشه. پس الان این نوت فایی که روی خط آخر هست خرک دوم پشت خرک اجرا میشه. فقط زمانی فا رو خرک نهم میزنیم که بالای فا 9 نوشته شده باشه، یعنی اینکه باید از خرک نهم استفاده بکنیم. بعضی وقتا برای تاکید بالای فا یه عدد 2 هم نوشته میشه. هیچ فرقی نداره چه 2 نوشته شده باشه چه چیزی ننوشته باشه، در هر صورت باید خرک دوم پشت خرک نوتمون رو اجرا بکنیم. بقیه نوتا دیگه مشخصه، تو درس‌های قبل داشتیم. نوتی که بین خط اول و دومه فا هست، نوتی که روی خط سوم سیه، نوتی که بین خط 3 و 4 دوه، نوتی که روی خط چهارم ره هست و نوتی که بین خط چهارم و پنجمه نوت می هست که همه اینا رو توی درس‌های قبل داشتیم. حتما به ویدیوهای قبل مراجعه کنید اگر اونها رو ندیدید که
آموزش اصولی نشستن پشت ساز، مضراب گرفتن، مضراب زدن، اینها رو یاد بگیرید که از اول با روش صحیح ساز بزنید. نکته بعدی که باید بهتون بگم اون علامت شبیه سی هست که ابتدای قطعه قرار گرفته. این همون معنی 4-4 رو میده. البته هنوز من در مورد عدد میزانها توضیحات کاملی رو ندادم، فقط در همین حد بدونیم که این علامتی که اول قطعه هست که بهش آلابروه میگیم همون معنی 4-4 رو میده. پس ما در هر میزانمون 4 تا معادل 4 تا نوت سیاه داریم. شمارشمون برای قطعه به صورت 1 2 3 4 میشه و دقت داشته باشید که تمام نوت هایی که در این قطعه داریم نوت های سیاه و سفید هست. هر جا نوت سیاه داریم 1 شماره، هر جا نوت سفید داریم 2 شماره برای نوتمون ثبت میکنیم. شمارش رو توی دو میزان اول خود کتاب براتون نوشته. مثلا توی میزان اول 2 تا سیاه داریم یه سفید. خب نوت سیاه اول شماره 1، سیاه دوم شماره 2 و نوت سفید که ارزشش 2 ضرب میشه 3-4 میرسه بهش. توی میزان دوم 2 تا نوت سفید داریم. نوت سفید اول 2 شماره یعنی 1-2، نوت سفید دوم 2 شماره بعدی که میشه 3-4. بسیار عالی. حواسمون به راست و چپ ها باشه. نوتایی که بالاش علامت نداره یعنی باید با دست راست اجرا بشه. نوتایی که 7 داره یعنی باید با دست چپ نواخته بشه. دقت داشته باشید که بعضی وقتا ممکنه برای تاکید 8 رو بالای نوتمون بذاره یعنی باید با دست راست بزنیم. فرقی نداره چه 8 داشته باشه چه نداشته باشه، در هر صورت با دست راست اجرا می‌کنیم نوتمون رو. خب من شروع می‌کنم از اول. از نظر جمله بندی یا عبارت هم هر دو میزان این قطعه رو با هم دیگه تمرین بکنیم. پس دو میزان اول میشه یک عبارت، دو میزان بعد عبارت بعدی، دو میزان بعد که میره توی خط دوم میشه جمله سوم، دو میزان آخر خط دوم جمله چهارم، دو میزان اول خط سوم میشه جمله پنجم و دو میزان آخر میشه جمله ششم. خب جمله اول نوتامون هست فا سی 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 دو. نوت فا خرک دوم سیمای سفید، سی هم که خرک پنجم، دو هم خرک ششم. به این شکل باید بزنیم 1 2 3 4 1 2 3 4. این jumle اول هست که بعد از این جمله ما یک علامت تکرار دو میزان داریم. پس این دو میزان رو باید دو بار بزنیم. من الان این عبارت رو دو بار پشت سر هم دیگه اجرا میکنم. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. عبارت بعدی ر دو ر سی دو میشه 1 2 3 4 1 2 3 4. میریم خط دوم. دقیقاً این جمله شبیه جمله قبلی هست ولی یه تفاوت کوچولو داره. آخر جمله قبل نوتامون بود سی دو، آخر این جمله نوتامون هست سی سی. پس ر دو ر سی دو جمله قبل بود، این جمله میشه ر دو ر سی سی. میزنیم 1 2 3 4 1 2 3 4. روش تمرین شما باید به این شکل باشه که وقتی این قسمت رو تمرین کردید حالا وصلش کنید به جمله قبل. یعنی باید بتونید از اول تا اینجایی که الان زدید رو پشت سر هم بزنید. جمله‌مون به این شکل در میاد. سه جمله اول رو من میزنم که با تکرار جمله اول در واقع ما 4 جمله داریم. 1 2 3 4 1 2 3 4. تکرار 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. اینو چندین بار تکرار میکنید که قشنگ یادش بگیرید بتونید بدون اشکال اجراش بکنید. میریم سراغ جمله بعد. نوتامون هست ر می فا می ر. دقت داشته باشید که ر و می چون بالاشون علامت نداره باید با دست راست اجرا بشه. فا خرک دوم پشت خرک با دست چپ اجرا میشه. پس نوتامون به این شکل در میاد. 1 2 3 4 1 2 3 4. علامت تکرار دو میزان. پس اینو دوباره تکرار میکنیم. 1 2 3 4 1 2 3 4. خط آخر نوتامون هست ر ر دو سی دو
1 2 3 4 1 2 3 4 و ره دو سی. باز دوباره توی تمریناتتون برگردید این 4 میزان رو دوباره تکرار بکنید، 4 جمله رو در واقع که از ره می فا شروع میشه تا آخر قطعه به این شکل 1 2 3 4 1 2 3 4 تکرار 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. خیلی مهمه که شما این مهارت رو به دست بیارید که بتونید نوتی که میبینید رو جمله بندی بکنید، روابط بین جملات رو پیدا بکنید و مسیر حرکت نوت‌ها رو روی سنتور حفظ بکنید. هرچی نوت‌های بیشتری رو بزنید، تجربه بیشتری رو به دست بیارید و بیشتر تمرین بکنید، این مهارت رو بیشتر به دست میارید و خیلی سریعتر میتونید ارتباط منطقی بین نوت‌ها رو پیدا بکنید و نوت رو حفظ بکنید. من یه دور کل قطعه رو از اول تا آخر براتون اجرا میکنم که بدونید که به چه شکل باید اجرا بشه. البته اینو هم حواستون باشه که آخرش یه دولا خط تکرار داره، ولی من الان دولا خط تکرار رو رعایت نمی‌کنم، یعنی فقط یک بار قطعه رو اجرا میکنم. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. خیلی جذابه که در همون شروع آموزش شما بعد از 3-4 جلسه میتونید این قطعه رو اجرا بکنید که قطعه خیلی معروف و شنیده شده ایه. اما وقتی که بریم جلوتر و تکنیک های مربوط به اجرا رو یاد بگیرید، اون موقع میتونید این قطعه رو خیلی زیباتر اجرا بکنید. مثلا همین قطعه ساده‌ای که الان زدیم اگر تکنیک ها بهش اضافه بشه به این شکل اجرا میشه. امیدوارم که این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، نظرات و سوالاتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.